ассалому алайкум шунавандаҳои гиромӣ. гуфторамонро аз силсилаи хониши адабӣ оғоз менамоем. ба таваҷҷӯҳи шумо китоби якуми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон забони миллат ҳастии миллат таҳти унвони ба сӯи пояндагӣ дар қироати корманди шоистаи Тоҷикистон Ализода Абдурашид Хуҷампул. гуфтори 65. асари пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон забони миллат ҳастии миллат китоби арзишманди дорои хусусияти энциклопедӣ буда аз рӯи хислат, мавзӯъ, муҳтаво, равиши таҳқиқ, навгонӣ, дарбаргирии мавод, дастабандии таърихи ташаккул, сохти дастурии забони тоҷикӣ, арзёбии куллии масоили забону адабиёт, дастоварди беназир, таҳқиқоти пурарзиш ва саҳифаи тоза дар илми забоншиносии замони истиқлол маҳсуб мегардад. کتابی معروفی نثری حدایق السحر فی دقایق الشعر او که در علم بدیع و صنعت‌های شعری کتابی بس مفید است به نام آتسیز تألیف گردیده است. این کتاب را رشید وطوات به تقلید ترجمان البلاغه فروخی نام ادیب که متاسفانه کتابی او تا زمان ما نرسیده است تعریف نموده است. زبان بیان و شیوه نگارش این کتاب ساده و بی تکلف است، هرچند مؤلف به صفت شاهد از اشعار شاعران عرب بسیار مثال آورده است. در عصرهای بعدی با تقلید و پیروی از این کتاب در علم بدیع تاجیکی کتاب‌های زیاد انشا گردیدند که کتاب معروف المعجم فی معایل اشعار العجم شمس قیس رازی بهترین نمونه آنهاست. برای شناسایی با زبان و شیوه انشای مؤلف توضیح او را در خصوص صنعت استعاره در زیر نقل می کنیم. معنی استعارت چیز عاریت خواستن باشد و این صنعت چنان باشد که لفظ را معنی باشد حقیقی، پس دبیر یا شاعر آن لفظ را از آن معنی حقیقی نقل کند و به جای دیگر بر سبیل عاریت به کار بندد و این صنعت در همه زبانها بسیار است و چون استعارت بعید نباشد و مطبوع بود سخن را آرایشی تمام حاصل کرد. مثال از نثر پارسی: باید که سایه شفقت فلان بر سری فلان گستراند و دامن عوف بر گناهان او پوشاند. مسعود سعد گوید: آخرین روزگاری ناقص دوست لگد زد کمال را محکم. شد زی مردم تهی کناری جهان خاک را پر نشد هنوز شکم. مثال دیگر: خاک عمل از عنبر معذوری به.
شایسته ذکر است که در نسخه بازمانده حدایق السحر خصوصیت‌های املایی و الفبای نوشت زمان مؤلف کاملا رعایت شده است، به این معنی که در حدایق السحر حروف فارسی پ، گ، ژ، چ استفاده نگردیده حرف ج بجای چ، ب بجای پ، ک بجای گ، ز بجای ژ به کار رفته. همچنین حرف زاری معجمه در موردهای بجای د کاربست شده است. در دربار خوارزمشاهیان بعدی از اهل عرفان و تصوف بهاءالدین محمد پدری مولانا جلال الدین بلخی، شیخ نجم الدین کبری، فخرالدین رازی و دیگر بزرگان علم و عرفان کار و زندگی کردند. کتاب معارف سلطان العلماء بهاءالدین محمد ابن حسین خطیبی بلخی معروف به بهاءالدین ولد از بهترین و مهمترین آثار صوفیان به زبان تاجیکی شناخته شده است. اصلا بهاءالدین ولد از درباریان خوارزمشاهیان بود و پس از رنجش از خوارزمشاه در آستانه حمله مغول بلخ را ترک کرد و با پیوندان و مریدانش که میگویند مقدار آنها به 700 می رسید در آسیای صغیر اقامت اختیار نمود. کتاب معارف 20 مجلس وعظ او را در بر می گیرد و بیانی بسیار شیرین و شیوا دارد. دیگر از بزرگان خوارزم صوفی معروف نجم الدین کبراست که هنگام حمله مغول با مریدانش به جنگ مغول رفت و در میدان جنگ سال 617 1219 کشته شد. نجم الدین کبری به زبانهای عربی و تاجیکی آثار زیاد تعریف کرده است. رساله های تاجیکی آداب المریدین، سکینت و صالحین، وصول الا الله به قلم وی تعلق دارد. نجم الدین کبری در سرودن رباعی عرفانی نیز طبع بلند داشته است. چون نیست زی هر چی نیست جز باد به دست، چون هست به هر چی هست نقصان و شکست، پندار که هست هر چی در عالم نیست، انگار که نیست هر چی در عالم هست. در راه طلب رسیده می باید، دامن ز جهان کشیده می باید. بینایی خویش را دوا کن زیراک، عالم همه اوست دیده می باید.
از پزشکان معروفی دربار خوارزمشاهی اسماعیل جرجانی است که با تالیف اثری جامع طبی ذخیره خوارزمشاهی توانمندی‌های زبان فارسی دری را در بیان مطالب علم طب به عالمیان آشکار کرده است. سید اسماعیل جرجانی 1042-1136 در جرجان به دنیا آمد. مدتی در نیشاپور، مرو و قم زندگی کرد و بعدتر در سال 1110 به خوارزم آمده در آنجا سکونت اختیار کرد. در آخرهای عمر به مرو رفت و از مقربان سلطان سنجر گردید و سرانجام در مرو وفات کرد. دربار خوارزمشاهیان انوشتگینی قطب‌الدین محمد و پسرش علاءالدوله آتسیز او را به صفت طبیب حاذق و ادیب پردان خوب پذیرایی نمود. اسماعیل جرجانی در خوارزم ذخیره خوارزمشاهی را به نام قطب‌الدین خوارزمشاه به زبان تاجیکی تألیف کرد. ذخیره خوارزمشاهی از 9 کتاب عبارت بوده مهمترین کتاب طبی تاجیکی شناخته شده است. در روزگار دولتداری علاءالدوله آتسیز اسماعیل جرجانی با درخواست او مطالب ذخیره خوارزمشاهی را در 2 جلد مختصر کرد و خف علایی نام نهاد. همچنین در زمینه ذخیره خوارزمشاهی کتاب‌های طبی الاغراض یا الاغراض الطبیه و یادگار را تألیف کرد. برای در بین این آثار خود کتاب مکمل ذخیره خوارزمشاهی از اهمیت ویژه برخوردار است، زیرا این اثر علاوه بر شیوه ساده بیان و نگاریش همچنین منبع مهمی کلمه و اصطلاحات طبی تاجیکی به شمار می رود و از این نقطه نظر تا به امروز اهمیت خود را از دست نداده است. برای شناسایی با زبان اثر و شیوه بیانی مؤلف پارچه‌ای را از این کتاب منظور می نماییم. عمر مردم بر 4 بخش است. یک بخش روزگاری پروردن و باریدن و فزودن است و این کمابیش 15 سال و 16 سال باشد و دوم روزگاری رسیدگی و تازگی است و این تا مدتی 30 سال باشد و در این مدت فزودن و باریدن تمام شود. پس از آن روزگاری اندک است که بران تمام شدگی بماند و این تا مدتی 35 سال باشد و بعضی را تا 40 سال و تا این روزگار هنوز روزگاری جوانی باشد و سیوم روزگاری کهلی است و کهل را به پارسی دوموی خوانند و در این روزگار بهره از قوت جوانی با وی باشد و این تا مدتی 60 سال باشد. پس از آن روزگاری پیری باشد و در این روزگار سستی قوه ها پدید می آید
تا آخری عمری که ایزدی تعالی تقدیر کرده باشد. ذکری این مطلب هم مهم است که مؤلف در ادای مطلب طبی در برابر اصطلاحات اصیل تاجیکی کلمات و اصطلاحات معمولی عربی را که در روزگار مؤلف استعمال می شده است به کار برده است. خود او در این بابت چنین می گوید: و اگرچه این خدمت به پارسی ساخته آمده است، لفظهای تازی که معروف است و بیشتری مردمان معنی آن دانند و به تازی گفتن سبکتر باشد، آن لفظ هم به تازی یاد کرده آمد تا از تکلف دورتر باشد و بر زوفانها روانتر باشد و این لفظها بیشتری به پارسی نیز گفته آید تا هیچ پوشیدن نماند. ولی باید گفت که اکثری اصطلاحات عربی که در این کتاب به مشاهده می رسند اصطلاحات ساده و ترکیب‌هایی اند که به زبان مردم راه یافته استفاده آنها عمومیت پیدا کرده است. مؤلف در بیان مطلب از استفاده اصطلاحات و ترکیب‌های مرکب و مغلق عربی خودداری می کند. در مجموع زبان تاجیکی فارسی عهد خوارزمشاهیان تا حمله مغول در مجرای طبیعی قرار داشته خصوصیت‌های سادگی و روانی عهد سامانی و دوره اول غزنوی را ادامه می‌داد و دور از پیچیدگویی و مغلق بیانی دوره‌های بعدی به خصوص عهد مغول بود. زیر فصل پنجم، نفوذ زبانهای بیگانه به زبان ما. در همین دوره تأثیر پذیری از زبان عربی بیشتر می گردد. باید گفت که زبان موجودی زنده است، از این خاطر به صفت موجودی زنده همیشه در حال پویایی و تغییر و تحول می باشد. از ابتدای پیدایش در روند انکشاف رابطه و مناسبات بین قوم و قبیله های بشری، زبانها هم کم و بیش به هم آمیخته گردیده. اگر این رابطه قطع گردد و زبان در یک محیط تنگ قرار داده شود، بیشک وی با گذشت زمان به یک زبان محدود و ناتوان تبدیل یافته، مثل آبی بر جای مانده از مجرای دریا فاسد می شود. و مقتضای همین قانون طبیعی زبانها مدام در حال معامله و مبادله بوده اند و هستند و تا آدم و عالم باقی است این جریان هرگز قطع و یا توقف نمی پذیرد. مسئله اقتباس واژه‌های بیگانه در تمام زبانهای جهان مشاهده می شود، زیرا زبانها در تاریخ طولانی رشد و انکشاف خود همیشه در رابطه و تماس و برخورد با همدیگر قرار دارند. به اندیشه محقق روس چرنیخ
زبانی که از لحاظ لغوی پاکیزگی کامل داشته باشد وجود ندارد و ترکیب لغوی هیچ زبانی از کلمه هایی که در روزگاران مختلف و موردهای گوناگون از زبانهای دیگر اقتباس گرفته شده اند خالی نیست. این روند به عقیده زبانشناس تاجیک سیف الدین نظرزاده واقعاً برای غنی شدن ترکیب لغوی زبان با کلمه و اصطلاحات عامل مهم محسوب می شود، زیرا ترکیب لغوی هر یک زبان نه تنها از فیض استفاده لغت اصیل و خاص خود بلکه با کمک و مساعدت کلمه های اقتباسی از زبان های دیگر رشد و تکامل می یابد. از این رو به قول معروف دعوای زبان خالص مانند نژاد خالص بجز تصوری باطل چیزی دیگر نیست. کلمه هایی که از زبان های دیگر اقتباس گرفته می شوند در رشد و غنای ترکیب لغوی زبان نقش مهم دارند. بیشتر این کلمه ها به ترکیب لغوی زبان داخل شده به معیارهای آوازی و قاعده های دستوری آن مطابق می گردند و گاه شکل خود را به کلی عوض کرده معنای و مضمون نو پیدا می کنند. روند اقتباس گرفتن کلمات و اصطلاحات از زبانهای دیگر به زبان مادری ما به طرز گوناگون صورت گرفته تمامی ساحه های علم و فرهنگ و زندگی و روزگار مردم را فرا می گیرد. به اندیشه محققان کلمات زیرین هنوز در مرحله اولی تشکل زبان ادبی ما در زبان شفاهی مردم موجود بوده به آثار خطی وارد شده اند و امروز جزئی ترکیب لغوی زبان مادری ما را تشکیل می دهد. شهر، فرزانه، فرشته، شاهپور از پارتی، زندباف، چرخوشت، مول، ملخ، شمن، آغاز، نغز، چغد، ورغ، راغ، غریب از سغدی، دیهیم، درهم، دیرم، کالبد، دینار، سیم، نرگس، برج، یاقوت، زمرد از یونانی، مسیحا، تابوت، چلیپا، کنیشت، گنبد، مروارید از آرامی و سوریانی. مسئله تحقیق کلمه و اصطلاحات اقتباسی در زبان مادری ما دیر باز توجه محققان زیاد را به خود جلب کرده در این زمینه از جانب محققان وطنی و خارجی چندین تحقیقات سودمند انجام پذیرفته است. محققان تاجیک شراپوف، بردییو، سیف الدین نظرزاده، میرزا حسنی سلطان و دیگران نیز در این مسئله اندیشه های جالب بیان کردند، ولی با وجود این همه کوشش ها هنوز هم بسیار پهلوهای این مسئله به طور باید و شاید تحقیق نشده است و انتظار تحقیق و مطالعه جدی علمی است. به عقیده ما چنان که انسان با خویش و پیوندان خود شباهت‌های ذاتی زیاد و رفت و آمدی صمیمی‌تر داشته و با دوستان و نزدیکان نسبت به دشمنان معامله و داد و گرفتی بیشتر دارد، زبان هم از فرهنگ‌های بسیارتر لغت و اصطلاحات قرض می‌گیرد که با آنها قرابت و نزدیکی بیشتر دارد. مثلا سبب بسیارتر از زبان عربی لغت قرض گرفتن زبان تاجیکی فارسی دری
شاید در آن بود که دین اسلام بین این دو زبان همبستگی به وجود آورد و یا سببی از زبان روسی به زبان تاجیکی اقتباس کردن لغت در دوران شوروی شاید آن باشد که نظام شوروی بین این زبانها و گویندگان آنها پیوند ایجاد و برقرار کرده بود. البته داد و گریفت در بین زبانهای یک عائله و خویشاوند کاری عادی و معمولی است و زیادتر است. مثلا زبانهای تاجیکی، روسی، آلمانی، انگلیسی که از یک خانواده به اصطلاح هندو اروپایی اند و در آوان طفولیت از یک سرچشمه آب خورده اند، کلمه های از قبیل پدر، مادر، برادر، خواهر و امثال آن از ابتدا ریشه مشترک داشته. هیچ کدام این زبانها آنها را از همدیگر اقتباس نگرفتند، لیکن بعدتر زبانهای مذکور راه انکشاف خاص خود را طی کردند و در اثر تحول و تغییرات و جدایی از هم دور مانده لغاتی چون بازار، دیو، جنگل و امثال آنها از تاجیکی فارسی اقتباس گرفته لغتی فراوان را به این زبان دادند. به فکر دانشمندان این طبیعی ترین اصول معامله و داد و ستد زبان ها می باشد. یکم، سبب تأثیر متقابل زبان ها. دانشمندان معاصر چند عمل را با کمی تغییر جا و کم و زیادی شکل ها سبب نفوذ و درآمیختن زبان می شمارند. نظر به اهمیت و دامنه وسعت سبب های اساسی نفوذ و آمیزش زبان ها را چنین خلاصه کردن ممکن است. سبب اقتصادی. لغت و اصطلاحات ممکن است در نتیجه علاقه و رابطه های گوناگون اقتصادی از یک زبان به زبان دیگر داخل شوند. این کار در همه دوره ها و در همه کشورها کاری ساده و عادی حساب می شود. امروز چون دامنه مناسبت های گوناگون اقتصادی دولت ها از هر وقت دیده فراختر و گسترده تر است، این داد و گریفت بسیارتر و زودتر صورت می گیرد. مثلا وقتی که محصولات خاصی کشوری و یا اشیای ساخته یک دولت به مملکت دیگر صادر می شود، معمولا نامی وی هم به آن کشور صادر می شود، مانندی چای چینی، قهوه عربی و پوچت، تلفن، تلگراف، رادیوی اروپایی که در سده آخر به همه زبانهای جهان داخل شدند. شما گفتار 65 رو از روی کتاب یکم اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، زبان ملت هستی ملت، تحت عنوان به سوی پایندگی در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمپول شنیدید. کارگردان شیرعلی نزلی، صدابردار نگینه خیرالله. پایان گفتار از سلسله خوانش ادبی.